زمان فرا میرسد یک جبرئیل باقی میمانه، یک اسرافیل باقی میمانه، یک ملک الموت باقی میمانه، یک میکائیل باقی میمانه و یک الله. 5. یک ذات الله و 5 مخلوق. الله متعال، حدیث مفهوم حدیث هست. الله متعال به ملک الموت دستور میده که ملک الموت کی باقی مانده؟ گفت ملک الموت از بنده تو جبرئیل هست، میکائیل هست، اسرافیل هست و ذات بزرگ خودت هست. گفت جبرئیل روحش را بگیر، جبرئیل را میگیره. کی مانده؟ باز یاد میکنه که اسرافیل مانده، میکائیل مانده. بندهیت می کلمه را در حدیث آمده، بندهیت ملک الموت مانده، ذات بزرگ خودت مانده الله. اسرافیل را هم میگیره، اسرافیل هم گرفته میشه. همین تو زمزمه میشه، میکائیل هم روحش گرفته میشه. کی باقی مانده؟ یک بندهیت ملک الموت مانده و ذات بزرگ خودت الله مانده. میگه روح خودت هم بگیر، روح خودم بگیره. کی ماند؟ الله. در نهایت میمونه. همین جایی هست که الله متعال باز میگه که لمن الملک اليوم، پادشاهی امروز از کی هست؟ در حدیث پیامبر آمده که الله 40 منتظر میمونه. 40 منتظر میمونه. 40 چی؟ 40 ساعت، 40 روز، 40 ماه، 40 سال، 40 میلیون سال. اگر منتظرم بمونه، چون اون وقت نه زمان است، نه مکان است، نه وقت است، نه ارزشم نداره، چون فقط خدا هست. لمن الملک اليوم، کسی نیست که جواب بده. خودش میگن یوم لله الواحد القهار، امروز روز واحد قهار هست. در کنار او باشه. او به تو ضرورت نداره، تو به او ضرورت داری. نافرمانی ذات بزرگ نکنی. مگاه اوقات دست میگم به دوستای خود که ذات بزرگ شایستگی نداره که ما تو نافرمانی کنی. با ما تو بدی نکرده، ما مدیونش هستیم. سخت قرض دار، سخت بنده های ناسپاس، سخت بنده های نافرمان. از این نافرمانی نکنه. ما با یک کوچکی خود با ما هم نمیزه که با یک کوچکی نافرمانی کنه.